le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. با سلام، 34مین برنامه زیر آسمان پاریس رو مشاهده میکنید. در این برنامه دو گزارش هست، یکی کمی طولانی و یکی کمی کوتاه، ولی به هر حال این هفته بخشی از دیده ها تا شنیده ها رو نخواهیم داشت به دلیل توضیحاتی که خدمتتون خواهم گفت. در ابتدا گزارشی رو خواهید دید در مورد کارهای یک عکاس بسیار مشهور، براسا یا به نوعی براسه بسته به تلفظ، به این دلیل که این عکاس در 4 سالگی از مجارستان آمد، البته ملیت فرانسوی گرفت. در طول گزارش با او و کارهاش آشنا خواهید شد، اما توضیحی هم لازم بود و اون این که در فرانسه در بسیاری از جوامع پیشرفته حق تألیف تا اونجا محفوظ است که حتی برای یک عکاس یا یک نقاش، فیلمبردار یا عکاسان اجازه ندارند به طور کامل از همه این اثرها عکاسی کنند، فیلم بگیرند و در نتیجه شما خواهید دید که بعضی از این تابلوها سعی شده که هر تابلو یا هر عکسی رو به صورت نیمه یا از بالا یا از پایین قطع کرده باشیم تا به طور کامل این اثر رو صاحب نشده باشیم. به هر حال آشنایی با این عکاسی که به او عنوان عاشق پاریس و عاشق داده بودند شاید تنوعی باشه در زیر آسمان پاریس. هر روز صبح جمعیتی مشتاق در برابر تالار شهرداری پاریس حاضر می شود تا از نمایشگاه عکس‌های براسه بازدید کنند. صفوفی منظم که از هنر و طرفداران هنر انتظار دیگری وجود ندارد. به این عکاس هنرمند براسه لقب عاشق پاریس دادند. او عاشق عشق بود و پاریس را عاشقانه دوست می داشت. 4 ساله بود که در سال 1903 از مجارستان با والدینش به فرانسه آمدند. او مدتی به برلین رفت، اما وقتی در سال 1924 به پاریس بازگشت دیگر این شهر را ترک نکرد. در تالار شهرداری در 2 طبقه عکس‌های او به نمایش گذاشته شده و کاتالوگ عکس‌هایش نیز روزانه صدها نسخه به قیمت 35 یورو به فروش می‌رسد. کسانی که مایل باشند با قیمت‌های بسیار کمتر کارت پستال‌های او را خریداری می‌کنند و خود نمایشگاه مجانی است. شهردار پاریس در خیر مقدمگویی به بازدید کنندگان در دفترچه راهنمای نمایشگاه می‌نویسد: شهر پاریس با این نمایشگاه به زیبایی و کار براسه قدر گذاشته است. جدا از زیبایی، وسوسه و رمز و راز زیبایی در این کارها از دیده ها پنهان نمی ماند. عکس های او از پیکاسو چون یک تابلو ابدی است. نگاه او به پاریس و زیبایی هایش نگاه به زیبایی بشریت است. همان چیزی که هنری میلر می گفت نگاه زنده و جستجوگر. او حاشیه نویسی دیوار، مه کوچه پس کوچه ها، پلهای رودخانه سن، پله های مونمارتر را همواره زیبا می دید و زیبا عکس می گرفت. و این هم یکی از معدود عکس های براسه که در آن زمان گرفتن عکس و چاپ آن را خود عکاس انجام می داد. لازم به توضیح است که بر اساس قوانین حق مؤلف بسیاری از عکس های براسه را نمی توان به تنهایی فیلم گرفت و بایستی دوربین مجموعه آنها را تماشا کند. در این فرصت تماشایی به عکاس عاشق، عکس‌های عشق و ترانه از عشق با اجرای لوسیل دوله که در سال 1942 آن را اجرا کرد. Je ne sais pourquoi j'allais danser à Saint-Jean aux musettes.
mais il m'a suffi d'un seul baiser pour que mon cœur soit prisonnier. Comment ne pas perdre la tête, serré par des bras audacieux, car l'on croit toujours aux doux mots d'amour quand ils sont dits avec les yeux. Moi qui l'aimais tant, je le trouvais le plus beau de Saint-Jean. Je restais grisé, sans volonté, sous ses baisers. Sans plus réfléchir, je lui donnais le meilleur de mon être. Beau parleur, chaque fois qu'il mentait, je le savais, mais je l'aimais. Comment ne pas perdre la tête, serré par des bras audacieux, car l'on croit toujours aux doux mots d'amour quand ils sont dits avec les yeux. Moi qui l'aimais tant, je le trouvais le plus beau de Saint-Jean. Je restais grisé, sans volonté, sous ses baisers. Mais hélas, à Saint-Jean comme ailleurs, un serment n'est qu'un leurre. J'étais folle de croire au bonheur et de vouloir garder son cœur. Comment ne pas perdre la tête, serré par des bras audacieux, car l'on croit toujours aux doux mots d'amour quand ils sont dits avec les yeux. Moi qui l'aimais tant, mon bel amour, mon amant de Saint-Jean, il ne m'aime plus, c'est du passé, n'en parlons plus. Il ne m'aime plus, c'est du passé, n'en parlons plus. بعد از کارهای براسه و حالا از شما دعوت میکنم به گزارش متفاوت دیگری توجه کنید، زیرا خود هنرمند متفاوتی است. شاهرخ مشکین قلم سالهاست که در پاریس و در امریکا در دیگر کشورهای اروپایی برنامه‌هایی را ارائه داده، سخنرانی‌هایی داشته و آنچه که او نگاه میکنه و در قضاوت ارائه میدهد نوعی تفکر، نوعی جستجو و بسیاری از خصلت‌ها رو میطلبه تا بشود که این کار رو لمس کرد و درک کرد. دقیقاً در روز سن والنتین، روز عشق و شاق، اثری با نام سودا به روی صحنه رفت. البته بار دوم بود که در پاریس اجرا میشد. مخلوطی از فلامنکو، رقص و آواز اسپانیایی به اضافه موسیقی و رقص ایرانی که این تلفیق نوعی تجسس نشناخته‌ای رو به روبروی ما می‌آورد. توضیحی که لازم هست، برنامه حدود 80 دقیقه طول کشید. طبیعی بود که نمیشد همه این بخش‌ها رو در یک برنامه نیم ساعته و در یک گزارش 20 دقیقه ارائه داد، اما تکه آخر تکه‌ای است که عیناً حدود 7 دقیقه بدون قطع دوربین مشاهده خواهید کرد. وقتی همکار فرماسبی برای مونتاژ فیلم این راش‌ها و تکه‌ها رو میدید، دنبال مصاحبه بود با شاهرخ مشکین قلم و وقتی تکه آخر و اون مالی خولیای معنوی چرخش کار رو دید، چیزی که صوفیزم و زاهدان به اون معتقدن، تجسس در خود تا با خود شدن، و گفت که هیچ توضیح اضافه‌ای لازم نیست حتی از طرف من برای شما بینندگان که با هوشیاری و دقت خودتان در مستی 7 دقیقه آخر منظور کلام و گفتار رو خواهید دید، خواهید شنید. یک بار دیگر جمعیتی مشتاق در سالنی که گنجایش 600 نفر را دارد برای دیدن کار گروه نکیسا به سرپرستی و رقص شاهرخ مشکین قلم گرد هم آمدند. نام اثر سودا
نگاهی مشترک به رقص و آواز فلامنکو و ابداعات کارهای ایرانی توسط 6 هنرمند را دارد. تابلوهایی از موسیقی، رقص و شعر که اجرای آن در روز سن ولنتین، روز عشق و عشاق، معنا و اعتبار افزونی را به همراه دارد. جمعیت چه پیش از برنامه و چه پس از آن می‌داند برای چه در این محل گرد آمده است. هنرمندان ایرانی در ارکستر بهنام و رضا سامانی و نیز کودیو اسپیلر و 2 رقصنده همراه شاهرخ مشکین قلم، کرین کنزالس و نوریا سوولو سلات هستند. تلفیق فرهنگ‌ها و احساس، هماهنگی‌هایی که اصرار ندارد ولی تفکر مبنای هر نوت موسیقی و هر حرکت رقصندگان است، بیننده را مجذوب خود می کند. مدیریت اجرایی را خانم سوزی زیایی به عهده دارد که با شعری از فروغ فرخزاد با درود و خوش آمد برنامه را با شعری از فروغ فرخزاد آغاز می‌کنیم. سودا، پاسیون. آه ای مرد که لبهای مرا از شرار بوسه ها سوزانده ای، هیچ در عمق 2 چشم خاموشم راز این دیوانگی را خوانده ای. هیچ میدانی که من در قلب خویش نقشی از عشق تو پنهان داشتم؟ هیچ میدانی که از این عشق نهان آتشی سوزنده بر جان داشتم؟
چون جان بودی که تو را عمری با خود دیدم به خدا چشم از رویت کی برگیرم که توی هر سو پیدا دل کوچک من آن شده جلوه‌گه امیدم دارم به خاطرها با لطف و صفا من تو را دیدم با من بودی همه جاشان تن با من بودی خدا سخنها را رها کن این سخنها را بزن مطرب یکی پرده رباب و دف به چنگ آور اگر نبود تو را سرنا